درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان نزدیک بیننده این برنامه هستین. در خدمت دکتر نوذری گرامی هستم در خصوص یه اتفاق خیلی مهمی که الان داره تو آمریکا میفته، در جریان هست، در مورد Department of Health، راجع به وزارت بهداشت آمریکا به طور کلی، که یکی از رئیسای خیلی مهمش و بلندپایه‌اش رو اخراج کردن و سر این جنجالی به پا شده در آمریکا. و امروز هم اتفاقاً وزیر بهداشت که آقای رابرت کندی جونیور هست رو به کنگره سنا دعوت کردن و سناتورها شروع کردن ازش سوال جواب کردن و میخوایم راجع به این جلسه امروز با دکتر نوذری صحبت کنیم و ایشون به ما اطلاعات بیشتری بدن که واقعا چی داره میگذره در وزارت بهداشت آمریکا. میریم پیش دکتر نوذری گرامی. دکتر جان درود بر شما. درود بر شما افشین گرامی و بینندگان شما. خوشحالم که یک بار دیگه در خدمت شما هست. سپاسگزارم، ما هم خوشحالیم که شما رو داریم تو برنامه. سپاسگزار از اینکه دعوت برنامه رو پذیرفتین. خب دکتر جان چه خبره تو آمریکا، تو وزارت بهداشت چه خبره؟ ببینید امروز رابرت کندی در کنگره بود و بازخواست میشد دیگه. خیلی هم پرتنش بود، پرچالش بود، پرتنش بود و واقعا یک بار دیگه نشون داد که چطور هنوز شرکت‌های بزرگ داروسازی کنترل رو در دست دارن. و اگر دقت کرده باشید امروز در بالای 3 ساعت سوال و جواب، پرسش و پاسخ، شما عدد و رقمی ندیدید به اون صورت، یا اینکه پژوهش‌های علمی رو عرضه کنن. ادعا بود، زد و خورد بود، فحاشی بود، تهمت بود، بی اعتبار کردن بود، بسیار سطحش پایین بود. از اون طرف رابرت کندی جونیور وزیر بهداشت ایالات متحده آمریکا در حال حاضر کوتاه نمی آمد، به ویژه بر سر این مسئله که سر و صدای زیادی کرده که چرا واکسن کووید 19 رو محدود کرده و به صورت سابق به راحتی در اختیار همه نیست، به ویژه قشر خاصی از جامعه که رابرت کندی اشاره میکنه به آدم‌های سالم، بچه‌های سالم، و معتقد هست که ضرر این واکسن بیشتر است نسبت به منفعت اون. من اینجا دوست دارم با بینندگان شما 4 تا عدد رو در میون بگذارم که دانستن اونها واقعا مهم هست و درک اون چه که در امریکا اتفاق میفته رو واسه ما راحت میکنه. ببینید یکی از اونها هست پایین آوردن نسبی ریسک. من اگر شما بپرسم افشین گرامی که به طور متوسط 20% از جامعه دچار یک بیماری میشه و اگر شما از این دارویی که من میگم استفاده کنید، ریسک شما رو نصف میکنه، میبره به 10%. از 20 میبره به 10%. تفاوتش از 10%. یا اینکه بگم ریسک یک بیماری معمولا 25%. اگر شما از این دارو استفاده کنید 50% پایین میبره. 50 به 25، یعنی 50 به 25 نصف شده، 20 به 10 نصف شده، چون 2 تا عدد رو بر هم دیگه تقسیم میکنید. این عددیه که شما مرتب میشنوید، هم در سنای امریکا، هم از سوی شرکت‌های بزرگ داروسازی، هم در رسانه‌های امریکایی. پایین آوردن نسبی ریسک. حالا اشکال این کار چی هست؟ اگر شما تفاوت 50 و 25% رو در نظر بگیرید، نصف هست. اما اگر من به شما بگم 2% نسبت به 1، اون هم نصف شده، در حالی که از 2 رفته به 1، اون یکی از 50 رفته به 25. بنابراین چه عددی مهمتر هست؟ پایین آوردن مطلق ریسک، ابسولوت، واژه انگلیسی اون هست، ابسولوت ریسک ریداکشن.
حالا بیا اینها رو در نظر بگیریم. اگر از 50% ریسک شما بره پایین به 25%، 50 منهای 25 میشه 25%. جالب هست، عدد بالایی هست. اما اون یکی فرض کنید از 2% بره به 1%، 2 منهای 1 میشه 1% بیشتر منفعت به شما نرسونده. یا یک بیماری دیگه که اون هم اگر تقسیمش کنید میشه نصف، اما اگر منهاش کنید نمیشه، یک عدد کوچک میشه. یک بار دیگه توضیح میدم برای نمونه. شما یک بیماری دارید که اگر دارویی رو از اون استفاده کنید از 4% میره به 2%. 4 تقسیم بر 2 میشه 2. 50% کاهش داشته. خیلی خوب به نظر میاد. اما 4% منهای 2% میشه تنها 2%. بنابراین دو تا عدد ما داریم. یکی پایین آوردن نسبی ریسک است، یکی پایین آوردن مطلق ریسک است. این دومی است که به درد میخوره. اون اولی مفت گرونه و اون اولی هست که مرتب گزارش میشه. حالا اما هنوز هم کافی نیست. یعنی اگر من این عدد رو به شما بگم هنوز هم کافی نیست. چرا؟ چون بینندگان شما ممکنه فکر کنن که یک دارو یا یک واکسن خوبه، در صورتی که اینطوری نیست. حتی ورزش هم همیشه خوب نیست. گاه میتونه کار دست شما بده، برای نمونه شما رو زخمی کنه. طبیعت اینطوری کار میکنه. حتی یک کار مثبت هم ممکنه کار دست شما بده. بنابراین دو تا عدد دیگه هم وارد عمل میشن که باید به اونها هم توجه کرد. یکی از اونها هست number needed to treat، یعنی تعداد افرادی که بایستی از اون دارو استفاده کنن یا از اون واکسن استفاده کنن تا یک نفر از اون سود ببره. و حساب کردن اون بسیار ساده است. شما میاید یک رو تقسیم بر پایین آوردن مطلق ریسک میکنید. یعنی اگر شما ریسک رو آورده باشید پایین به 25%، شما زمانی که یک رو تقسیم بر 25% میکنید به شما میده 4. یعنی که از هر 4 نفر یک نفر سود میبرن. خیلی جالب هست. از یک بار دیگه تکرار میکنم. شما فکر نکنید که یک دارو چون اثر مثبتی داره روی همه اثر مثبت داره. شما فکر نکنید چون برای نمونه یک ورزش خاصی اثر مثبت داره روی همه اثر مثبت داره، یا یک تغذیه خوب اگر اثر مثبت داره روی همه داره. نه، اینطوری نیست. بنابراین ما به این عدد هم احتیاج داریم. فرمولش رو خدمتتون گفتم. یک تقسیم بر اون پایین آوردن مطلق ریسک که در این خصوص شد 4. یعنی چی؟ یعنی از هر 4 نفر یک نفر سود میبره. اون 3 نفر چی؟ احتمالاً 2 نفر از اون 3 نفر باقی مانده چه استفاده کنن چه نکنن هیچ تفاوتی نمیکرد. اون نفر 4 هم در هر صورت بیمار میشد. یک نفر سود میبره. خب بنابراین الان یک ایده بهتری شما پیدا کردید، اما کافی نیست. گفتم هر دارویی هر چقدر هم که خوب باشه میتونه ضرر هم داشته باشه. اون رو هم واسه حساب کرد. بنابراین یک عدد دیگه وارد میشه و اون هست number needed to harm. چه تعداد از آدم ها بایستی این دارو رو این واکسن رو استفاده کنند تا به کسی صدمه بخوره. یعنی نه تنها سودی برای شما نداشته، به شما صدمه هم زده. و اون رو چطور میشه حساب کرد؟ برای نمونه شما میگید که اگر من یک آنتی بیوتیک رو بدم به یک بیمارانی، اگر پیش از اون آنتی بیوتیک دستگاه گوارش 10% دچار مشکل بوده، بعد از استفاده از این آنتی بیوتیک میشه 20%. بنابراین ریسک شما رو 10% برده بالا. از لحاظ نسبی 10% برده بالا. از لحاظ مطلق 20 منهای 10 باز هم 10% هست. 20 منهای 10. حالا یک رو تقسیم بر این 10% میکنید شما. یک رو تقسیم بر 10% میکنید میشه 10. یعنی از هر 10 نفری که این آنتی بیوتیک رو استفاده کنن یکی از اونها صدمه خواهد خورد. ببخشید دکتر جان، من فکر کنم 100 رو تقسیم بر 10 میکنیم، یعنی یک تقسیم بر 10 که میشه 1/10. یعنی مثلا 100 رو تقسیم بکنیم میشه همون 10 که شما میگید. یعنی یک وقتی میگم 10%، یعنی از هر 100 تا 10 تاشون اینجوریه. منظورتون این هست که اگر 100 رو تقسیم بکنید اون درصد رو باید بردارید. بله
اگر بله درصد رو حفظ کرده باشید یک رو باید استفاده بله کنید. بله اوکی. برای بله دوتامون در این درست میگیم. درسته. بله اگر بخواد بگی 100 تقسیم بکنیم بایستی اون درصد پایین رو درسته توی درسته. مخرج بله برداریم. بله بله بنابراین از هر 10 نفر یک نفر صدمه خواهد دید. این هم جالب هست. بله پس خلاصه کنم، زمانی که از یک دارو استفاده میکنید، از یک واکسن وارد بازار میشه، بایستی که حتما و حتما این 4 عدد رو درخواست کنید: پایین آوردن نسبی ریسک یا منفعت نسبی ریسک وارونش، مطلقش چقدر میشه که مهمتر هست، و بعد چه تعداد بایستی این رو استفاده کنند تا یک نفر سود ببره و چه تعداد این رو استفاده میکنن تا یک نفر ضرر بکنه. حالا اگر شما سری بزنید به این کووید، چرا این کووید اینقدر مهم هست؟ چرا کووید واقعا داغون کرد فرهنگ بهداشت رو در تمام دنیا؟ و به خاطر همینم هست بارها در برنامه شما گفتم به سادگی از کووید نباستی گذشت و دیدید درست. که امروز هم در سنای امریکا کووید همه جا حضور داشت. چرا؟ این برمیگرده به اون چی که در سال 2019 اتفاق افتاد. تراست، ایمان و اعتقاد به دانشمندان، به استادان دانشگاه، به CDC امریکا، به NIH امریکا لکه دار شد. مردم ایمان و اعتبار خودشون رو از دست دادن به این آدم ها و هنوز ما بهای اون رو داریم پرداخت میکنیم. و بنابراین این زد و خوردها صورت میگیره. اما جالب هست هنوز هم حتی در سنای امریکا کسی درخواست عدد و رقم نمیکنه. کماکان جدل های لفظی است. یعنی نشون میده که چقدر جای علم ناب هنوز خالی هست. و جالب هست هر دو طرف به نام علم صحبت میکنن. یعنی یک جورای شبیه خاورمیانه شده که هر اتفاقی که میفته میگن خدا گفته یا خدا قولش رو داده. اینم همینطور شده. از زمان آقای اوباما هم مد شد. اوباما همیشه میگفت من این کارو کردم چون ساینس، I follow the science. ساینس جای گاد رو گرفت، ساینس جای خدا رو گرفت. یعنی علم هست که این رو به من الهام بخش من بوده. در حالی که میبینید واقعا از علم فقط حقه بازی کردن. بنابراین تکرار میکنم، مرتب استفاده کردن از عدد نسبی، حالا یا relative risk reduction، پایین آوردن نسبی ریسک، یا بالا بردن نسبی منفعت. در هر صورت چون نسبی هست قبل و بعد رو بر هم تقسیم میکنن، در حالی که مطلق مهم هست و باعثی که قبل و بعد رو منها کنن از هم دیگه. و ببینید که عددها دگرگون میشن کاملا. یک مثال دیگه برای شما میزنم. مدتها میگفتن که اگر شما آسپرین استفاده بکنید خطر بیماری‌های قلبی کمتر میشه. در اون گزارش هم به طور نسبی گزارش شد. گفتن تا این حد میاد پایین. یا در مورد استاتین و کلسترول، اون هم همینطور. اگر شما به این عددهای نسبی در این کارهای پژوهشی یا در رسانه ها توجه کنید میبینید که بسیار قابل توجه هستند. اگر اما اونها رو تبدیل به مطلق کنید میبینید که دیگه اون جذابیت رو ندارن. اینجاست که میبینید که امروز برای نمونه در مورد خود این آسپرین این همه مناظره هست. دیگه اون شدت و حدت گذشته رو نداره. یعنی یک محصولاتی وارد بازار میشن بدون عدد و رقم درست، با یک عددهای تقلبی مردم رو تحت تاثیر خودشون قرار میدن و این ادامه پیدا میکنه. بنابراین روی هم رفته صحبت‌های آقای کندی در مقابل این سناتورها هنوز مانند گذشته اعتبار خودش رو حفظ کرده. اول این رو گفتش که CDC ما قابل اعتماد نبود و هنوز هم نیست و نیازمند به اصلاح هست و بهش به شدت حمله کردن که تو کی هستی که این حرفا رو میزنی، در حالی که واقعیت رو داره میگه. ما نمونهش رو در زمان کووید دیدیم و مردم امریکا هم اون رو قبول میکنن، چون دیدن که چقدر CDC امریکا و NIH امریکا و حتی نیچر و لانست مقاله های تقلبی چاپ کردن، چه گزارش های دروغی نمیگفتن. و در سنای امریکا رابرت کندی رو این پرسش رو ازش پرسیدن، گفتن چند نفر به خاطر کووید 19 فوت کردن؟ گفتش که نمیدونم.
و سناتور گفت نمیدونی، تو وزیر بهداشت هستی، نمیدونی، باید از خودت خجالت بکشی، باستی اخراج بشی، باید استعفا بدی، از این حرفا. در حالی که پاسخ درستی داد، نمیدونم، هیچ کس نمیدونه. بعد گفت این همه مقاله چاپ شده، این همه عدد و رقم داریم. باز رابرت کندی حق داشت، خب داشته باشی. عدد و رقم هایی که قلابی هستن، عدد و رقم هایی که روی حساب و کتاب ایجاد نشدن. برای نمونه، یک نمونه معروف اون، آیا شما با کووید فوت کردید یا به خاطر کووید فوت کردید؟ متفاوت هست. شما الان در بدن شما استرپ هست، در بدن تمام بینندگان شما استرپ هست، یک نوع باکتری است. یا در بدن همه بینندگان شما احتمالاً درصد بسیار بالایی سایتومگالو ویروس هست. حالا روزی که فوت کردن، من بیام بگم که دلیل فوت شما استرپ هست، میگید نه تست کنید. یا من بگم دلیل فوت شما سایتومگالو ویروس هست، میگید نه تست کنید. و در هر دو مورد مثبت میشه، در حالی که هیچ ربطی نداره. dying with or dying because of، به خاطر یک ویروس، به خاطر یک باکتری فوت کردن، اینکه این باکتری در زمان فوت در بدن شما حضور داشته. خاطرم هست زمانی که ژیسکار دستن فوت کرد، سن بسیار بالایی داشت، بیماری قلبی داشت، سرطان داشت، شیمی درمانی میشد. اگر اشتباه نکنم بالای 90 بود. آقای ماکرون اومد و گفتش که متاسفانه پرزیدنت ژیسکار دستن رو ما از دست دادیم به خاطر کووید. حالا از تمام این مسائل همه رو ول کردن، چون کووید مد بود برای ایجاد ترس. بنابراین این پاسخ رابرت کندی کاملا جالب بود واسه من، که اصرار داشت که نه نمیدونم. گرچه به او گفتم که چطور میتونی وزیر بهداشت باشی و بگی نمیدونم. اتفاقا چون داره میگه نمیدونم، اعتبار خودش رو بالاتر میبره. بعد گفتن که تو که چیزی نمیدونی، تو در کارهای بهداشت نیستی، تخصصی نداری. از این زاویه هم آمدن که البته خوشبختانه پوان مثبتش این بود که مرتب اشاره کرد به ویژه 2 تا آدم. یکی مارتی مککاری هست، یک آدم خوبی هست، یکی از مشاورین اون هست در FDA امریکاست، و یکی جی باتاچاری است که اونها هم امتحان خودش رو واقعا پس داده، آدم فهمیده‌ای هست، از استنفورد هست. اشاره همش به دکتر آز، یعنی میگم این 3 نفر، که البته دکتر آز به اعتقاد من برای رابرت کندی اعتبار نمیاره، بی اعتباری میاره. چون دکتر آز یک شومن هست، واقعا یک سابقه درخشانی هم در این زمینه نداره، هیچ شباهتی به جی باتاچاریا نداره، هیچ شباهتی از جنس مارتی مککاری نیست واقعا. اما در هر صورت روی این 3 تا اصرار میکرد که به اعتقاد من یک نقطه ضعف صحبت‌های رابرت کندی به ویژه در مورد دکتر آز بود. دانشمند نیست، میدونید، برخلاف اون 2 تای دیگه. درست. بنابراین روی هم رفته من حس میکنم که یک نبردی هست، هنوز ادامه داره با شرکت‌های بزرگ داروسازی. و چرا همه برمیگردن به کووید؟ یعنی به خاطر کووید میگن تو ضد واکسنی. یه مرتب میگفت من ضد واکسن نیستم، در مورد کووید دارم این نظر رو میدم. اصلا مگر ممکنه کسی ضد واکسن باشه؟ امکان نداره. به ویژه اگر مشاور شما باتاچریا باشه، امکان نداره. واکسن یک فصل بسیار مهم در پزشکی است، جان میلیاردها نفر رو نجات داده، یکی از زیباترین فصل‌های بیولوژی است که من بارها در برنامه شما به اون اشاره کردم یا در مورد صحبت زیاد کردم، هم در مورد ادوار ژنر که از پدران واکسیناسیون هست و هم در مورد لویی پاستور، اون اسم پاستور معروف در فرانسه که اون هم از یکی از پدران واکسیناسیون هست. اما امروزه واکسن هایی که وارد بازار میشن زیر ذره بین به اون صورت قرار نمیگیرن. این مشکل بزرگ ماست. و بعد زمانی که میرسه به دستگاه تنفسی، شما تنها که کووید رو ندارید، شما بیماری های دیگری رو هم دارید که دقیقاً همین علائم رو دارن. اما هر اتفاقی که میفته میگن کووید مت هست. حالا اگر شما 10 سال پیش تبی میکردید و سرفه میکرد و گلودردی داشتید، مادر بزرگ احتمالاً میگفتش که استراحت کن، 2-3 روز دیگه خوب میشی، آنتی بیوتیک هم نخور، بخوری نخوری تفاوت نمیکنه، و هم خوب میشدن. اما امروز وحشت میکنه. الان من میمیرم، الان از بین میرم، به من صدمه میخوره و فلان از این حرفا. حرف آقای
رابرت کندی این هست که در مورد کووید یک دونه کلیپ هم درست کرده، یک کلیپ چند دقیقه‌ای است. داره میگه که ما اطلاعات کافی نداریم. دروغ پردازی هم زیاد شده، عدد و رقم ها قابل اطمینان نیستن و به اعتقاد آقای کندی صدمه واکسن کووید از منفعتش بیشتر هست و به ویژه اشاره داشت، میگفت شما چطور میتونید نفی بکنید مایوکاردایتیس رو، صدماتی که به قلب زد. چندین بار به این مسئله اشاره کرد که شما چطور میتونید این رو نفی کنید. ببینید ای کاش این عددهایی رو که من با شما در میون میگذاشتم در میون گذاشته بودن. یعنی number needed to treat, number needed to harm. هر دارویی روی یک تعدادی که استفاده بشه، هر یک تعدادی به یک نفر صدمه میزنه یا به یک نفر خدمت میکنه. این دو تا عدد رو هم ما احتیاج داریم. و در مورد کووید بایستی که استراتیفیکیشن انجام بگیره و بسیاری دیگه از واکسن ها. یعنی ما آدم ها رو در گروه های متفاوت قرار بدیم، نه همه رو در یک جعبه، نه همه رو در یک سبد قرار بدیم. یعنی نوزادان با 5 ساله و 10 ساله مقایسه نشه، 10 ساله 15 ساله با نوجوانان یا جوانان مقایسه نشن. استراتیفیکیشن واژه علمی اون هست. و اگر این کار انجام بگیره، این عددها به دست بیاد، مردم دیده بهتری خواهند داشت. بنابراین نقطه ضعف آقای کندی این بود که حرف حسابی میزد اما با عدد و رقم نمیتونست اونها رو نشون بده. خب یک مقدار هم حق داره، چون الان چند ماه نیست که بیشتر سر کار هست، اما حرفش حسابی بود و از اون اغراق‌های گذشته هم کاملا دوری میکرد. خاطرتون هست که چندین سال پیش یک ادعای خیلی بدی میکرد که اصلا علمی نبود و کاملا مشخص هست که توصیه‌های مکاری و آتاچاریا رو کاملا دنبال میکنه. بنابراین چندین بار اعلام کرد که نه، من ضد واکسن نیستم، مشکل من با این واکسن کووید 19 است. و بعد اشاره کرد که ما واکسن‌های زیادی رو هم به بچه‌ها میزنیم و حتی گفتش که بین 62 تا 92 بار بچه‌ها تا پیش از سن 18 سالگی واکسن زده میشن. این عدد رو واقعا من نمیدونم از کجا آوردن آقای کندی، که فکر نمی کنم درست باشه. به نظر میاد اغراق‌آمیز باشه، به ویژه 92 بالای 90 بار. اما در هر صورت به طور متوسط یک چیزی حدود 15 تاست، یعنی از بعد تولد تا سن 18 سالگی. و بعد گفتش که مطالعاتی هست که نشون داده شده که بسیار از این داروها استفاده شدن و باعث شدن بیماری‌های مزمن در کودکان ما بالا بره. حالا خبر خوب این هست که قول داد که نه ده‌ها و صدها، که هزاران کار پژوهشی صورت خواهد گرفت یا داره صورت میگیره، نه تنها در ایالات متحده آمریکا بلکه در سرتاسر دنیا و با همکاری NIH امریکا و HHS، یعنی Health and Human Services، یعنی وزارتخانه‌ای که او وزیر اون وزارتخانه هست. اینها واقعا خبرهای خوبی هست و قول داد که اون مطالعاتی که صورت میگیره از روشمندی مناسبی برخوردار باشه. روشمندی مناسب یعنی چی؟ یعنی randomized clinical trial با positive and negative control. برگردان فارسی اون میشه آزمایش بالینی با استفاده از گروه‌های کنترل و به صورت رندام، تصادفی. یعنی کسی ندونه که من دارم واکسن رو میگیرم یا دارو رو میگیرم، اون یکی بگه نه به من دارو نما دادن. چرا؟ چون پدیده القا پذیری یا اینداکشن یک پدیده واقعی است. یعنی اگر شما به یک آدمی که عفونت داره آنتیبیوتیک ندید، اما به او بگید که این دارویی که من به تو دادم و تو خوردی آنتیبیوتیک هست، چه بسا که حتی عفونت او رو از بین ببره. قدرت القا پذیری یا دارونما یا پلاسیبو، واژه انگلیسی اون، از سده‌های پیش شناخته شده است. یعنی حتی برمیگرده به سده‌های میانه، قرون وسطا، برمیگرده به دوران رنسانس. یعنی یک چیز تازه نیست. برای این مطالعاتی که باید صورت بگیره مطالعات جدی هستن، نه مثل حالا واقعا یک چیز شبیه آب خوردنه. یعنی به قدری ساده کردن برای شرکت‌های بزرگ که بتونن به راحتی و با سرعت بالا این داروها و این واکسن‌ها رو وارد بازار کنند. بله، اتفاقا من می‌خواستم همینو بگم دکتر جان، راجع به همین شرکت‌های بزرگ. ببینید یه آمار خیلی جالبی داد رابرت کندی تو این جلسه و گفتش که الان 76.4% مردم آمریکا بیماری‌های مزمن دارن
و این کسانی که بیماری مزمن دارن، یعنی مثلا فشار خون دارن، دیابت دارن یا کلسترول بالا، از این جور بیماری ها دارن که دائما تا آخر عمرشون باید دارو مصرف کنن و این داروها هم خب قبلا چندین برابر، شاید بیش از 10 برابر جای دیگه دنیا پای مردم آمریکا حساب میشه. حالا اونم از یه طرف دیگه رفتن دارن قیمتون داروها رو کم کنن. ولی گفتش که هزینه این 76.14% مردم آمریکا که بیماری مزمن دارن 1.3 تریلیون دلار در سال هزینه داره برای دولت آمریکا. و من فقط میخوام بینندگانم بدونن که مثلا بودجه پنتاگون یا وزارت دفاع آمریکا سالی حدود 1 تریلیون دلاره، با این همه سلاح و ناو و هواپیمابر و موشک و این میدونید ارتش آمریکا سایزش چه اندازه است و چقدر بیشتر از بقیه دنیا، چند برابر بزرگترین ارتش‌های دنیاست. خب یعنی هزینه فقط بیماری ها، کسانی که بیماری مزمن دارن در آمریکا که 76.4% هست، 1.3 تریلیون دلار در سال هزینه برای دولت آمریکا داره. از طرفی به یکی از سناتورها گفتش که شما 25 سال اونجا رو اون صندلی نشستی، چرا تا حالا یه نفر اینجا نیوردی ازش بپرسی که چرا انقدر بیماری مزمن داره زیاد میشه؟ یا توی صحبتایی که خانم الیزابت وارن داشت باهاش، گفتش که من میدونم تو 855,000 دلار امسال پول گرفتی از شرکت‌های داروسازی. و یه مسئله دیگه ای که مطرح شد این بود که هر کدوم از این واکسن‌های کووید $200 پای دولت آمریکا در میاد. همینه که میرن مجانی بوستر 1، بوستر 2، 3، 4 مردم میرن میزنن، هر کدومش $200 پای دولت آمریکا شرکت بیمه در میاد. یعنی اون شرکتی که این واکسن رو داره عرضه میکنه، حالا فایزر، مدرنا، هر کدوم $200 داره گیرش میاد بابت هر واکسنی. و این یعنی که پول خیلی هنگفتی این وسط در جریان هست و میشه گفتش که این یک مافیای بزرگی در جریان هست که سیاستمدار داره، وکیل داره، همه چی داره، خود کمپانیای بزرگ هستن که دارن این بازی رو دارن میچرخونن و الان یه جوری چوب لای چرخشون رفته دیگه. و رئیس CDC هم میشه مرکز کنترل بیماری ها، درست میگم من؟ رئیس CDC هم اخراج کرد، با اینکه قبلا ازش خواسته بود که خودش استعفا بده ولی استعفا نداد، اخراج کرد. و فکر کنم که یه مقداری جریان از اونجا بالا گرفت و حالا این سناتورها یعنی نکته جالبی رو گفتش که 25 سال اونجا نشستی، چرا تا الان هیچ کدوم از اعضای وزارت بهداشت رو نیوردی اینجا ازشون بپرسی؟ و حالا شما که در این به هر حال در این جامعه پزشکی آمریکا هستین، چقدر قبلا سر و صدا بود راجع به اینکه قیمت داروها گرونه، بیماریهای مزمن زیاده؟ یعنی بین جامعه علمی خود آمریکا، بین جامعه پزشکی و بهداشتی آمریکا آیا صحبتش بود؟ یعنی چیزی بود که همه میدیدن ولی کسی جرئت نداشت راجعش حرف بزنه، درسته این؟ دقیقاً. ببینید و آموزش در دانشگاه امریکا به گونه‌ای هست که شما در درون یک پروتکل رشد میکنید اما جرئت نمی‌کنید از پروتکل بیاید بیرون. یعنی اگر CDC امریکا یا NIH امریکا بگه شب روشن هست و روز تاریک هست، شما اون رو تکرار میکنید چون خطری درش نیست. یعنی توتیوار تکرار میکنید. چرا؟ چون در درون این پروتکل رشد میکنید و به شما روشمندی علمی رو یاد نمیدن. یعنی شما ماهر میشید، زبردست میشید، جراح خوبی میشید، پزشک خوبی میشید، اما این به این معنا نیست که شما یک ساینتیست هم میشید، یک دانشمند هم میشید، یک پژوهشگر هم میشید. اون سالیان سال زمان میبره و در دانشگاه‌های امریکا ما حتی به اندازه کافی استاد نداریم برای این کار، یا کمتر کسی دست به کارهای پژوهشی درست و حسابی میزنه. بنابراین تفاوت هست میان مهارت و روشمندی علمی، تفاوت هست میان مهارت و اندیشه سنجشگر. و به خاطر همین هم هست که هنوز هم واقعا ادامه داره. یعنی شما کمتر آدمی رو پیدا میکنید که جرأت کنه بیاد بیرون و با صدای بلند داد بزنه که آخه این چه مملکتی است که شما درست کردید که این همه ما دارای بیماری‌های قند هستیم. یا برای نمونه سن افراد هنگام مرگ در امریکا پایین رفته، در سایر کشورها بالا رفته. یا چقدر پوز دادن که این کووید 19 چطور میلیون‌ها امریکایی رو نجات داد. حالا اون کشورهایی که پول نداشتن این رو بخرن مردن، همشون از بین رفتن. نه، حتی بسیار از کشورهای فقیر شانس آوردن که فقیر بودن و این آتش‌خال‌ها وارد مملکتشون نشد. واقعا باور کنید.
یه مثالش مصر هست دیگه، بغل اسرائیل مصر دقیقاً. شما مصر رو مقایسه کنید در اسرائیل. مصر بالای 100 میلیون جمعیت داره، به مراتب میزان تلفاتش نسبتاً پایین‌تر هست و میزان عارضه هم نداره، میوکاردایتیس یا بیماری‌های قلب، به ویژه در پسرهای جوان، مردان جوان که شما در اسرائیل می‌بینید. به خاطر که اونجا هم همینطور شد، سر اسرائیلی ها رو کلاه گذاشتن. دکتر جان اگه اجازه بدید من یه مثال می‌خواستم بزنم راجع به این که گفتین که دکترها یعنی ساینتیست تربیت نمیشه و فقط یک دکتری که یه سری پروتکل اجرا میکنه هست. مثلا من این چیزی که خودم تجربه کردم، شما میرین میگن که خب فشار خون شما بالاست، اوکی، وقتی فشار خون شما بالاست پروتکل میگه که این داروها رو مثلا 10 تا داروی مختلف از یکیشو بالاخره شما کار میکنه و شما باید این دارو تا آخر عمرت بخوری. ولی واقعا دکتر نمیاد بگه که خب شما چی میخوری، چی کار میکنی هر روز و چطور میشه اینو درمان کرد که اصلا نیاز نداشته باشی دارو بخوری. یعنی من چیزی که متوجه شدم این بود که هیچ کدوم از دکترها دنبال درمان مسئله نیستن، پیدا کردن ریشه داستان نیستن، چون به قول شما آموزش شاید بهشون داده نشده که چطور میشه اینو درمان کرد. فقط اینه که مثلا اگه شما قندت بالاست بعد این دارو رو بخوری، اگه فشار خون داری این دارو رو باید بخوری، کلسترول داری اون دارو رو باید بخوری. حتی به شما رژیم غذایی درستی نمیدن که بگن که خیلی خوب شما نمیخواد دارو بخوری ولی این رژیم غذایی رو درست کن، این مثلا خوراک رو باید هر روز بخوری یا بر اساس این برنامه غذایی زندگی کن، اینا همش میاد پایین. من خیلی ندیدم تقریبا میتونم بگم چیزی. من درست متوجه منظور شما شدم راجع به ساینتیست تربیت شدن. کاملا همینطور هست. ببینید سیستم آموزشی امریکا ورشکسته است، سیستم بهداشت امریکا ورشکسته است. اگر شما فرض کنید یک خانومی باشید 70 ساله، یک گرفتاری پیدا کردید، وحشت کنید برید بخش اورژانس، چه بسا که ساعت‌ها و ساعت‌ها اونجا بنشینید کسی هم به شما توجهی نکنه، تو صف ایستادید، تو صف هستید، کشوری که ثروتمندترین کشور دنیاست و چه بسا که به روز سیاه بیفتید حتی. یا سیستم آموزشی امریکا، و به همین دلیل امریکا نیازمند فرار مغزهاست. امریکا به شدت نیازمند فرار مغزهاست از سایر کشورها و به خاطر همین اگر شما همین آقای جی باتاچارا که امروز مشاور آقای کندی است، اهل کجاست؟ هندوستان. همین آقای مارتی مکاری اهل کجاست؟ خودش در لیورپول انگلستان به دنیا آمده، اما پدرش مصری است، مادر مصری است. آقای مارتی اسمش مارتی است، از تبار مصر هست و خودش حتی در انگلستان به دنیا آمده و کم نیستن. خود دکتر آز هم همینطور، ترک هست، اهل ترکیه است. امریکا نیازمند به آوردن مغز از سایر کشورهاست، چون خود این سیستم واقعا ورشکسته است و چون سیستم ورشکسته است، آدم‌هایی که در این سیستم ورشکسته رشد میکنن و به جای میرسن، به این ورشکست این ورشکستگی و واقعا این مسئله بسیار مهم هست که این رو باستی گفت به همیهنان ما که تفاوت هست میان مهارت و پژوهشگر شدن و تنها در پزشکی نیست. شما میتونید فرض کنید یک مهندس فوق‌العاده باشید، شما میتونید یک خلبان برجسته باشید، اما این دلیل نمیشه که شما از اندیشه سنجشگران برخوردار باشید یا به فوت و فن روشمندی‌های علمی آشنا بشید. و امروز به شدت پیچیده شده. شما نگاه کنید وزیر بهداشت امریکا، خب خود آقای کندی وکیل هست، در سنای امریکا همه که اون طرف نشستن وکیل هستن. شما 2 تا آدم حسابی ندیدید که بیان مسائل رو واقعا موشکافی کنن. بنابراین حمله میکردن به این شخص حمله میکردن. اما اگر خوب گوش کنید به حرفای این آدم میبینید هنوز حرفاش حسابی هست. یعنی من در مورد اون نسبت به چند ماه گذشته اصلا تغییر عقیده ندادم، هنوز هم برای او آرزوی پیروزی رو دارم. اما شما یک بار دیگه پس از چندین ماه متوجه شدید که این آدم با شرکت‌های بزرگ در نبرد هست، این آدم با شرکت‌های داروسازی در نبرد هست. اونها به این سادگی‌ها کوتاه‌بین نیستن. حتی یکی از سناتورهای امریکا پخش مستقیم از تلویزیون‌های امریکا گفت آقای کندی شما یک شارلاتان هستی. شارلاتان یعنی واقعا واژه‌ای که به آنتونی فوچی میچسبه. بله. یک واژه واقعا بی‌ادبی است. اما اگر میگید شارلاتان هست در رقم و عدد بیارید.
به این دلیل و به اون دلیل، اما روی احساسات مردم بازی میکردن که آره به خاطر تصمیمات شما بسیاری از کودکان ما فوت خواهند کرد، به زودی ما هزاران نفر در امریکا کشته خواهند شد به خاطر تصمیماتی که تو گرفتی، تو محروم کردی مردم رو از واکسن گرفتن. الان که مرگومیر قرار هست بره بالا و جالب هست، شاید این رو هم بینندگان شما ندونند که شما فکر میکنید زمانی که یک واکسن وارد بازار میشه چه امتحاناتی رو پشت سر گذاشته. اصلا اینطوری نیست. اینا معمولا با 1000 تا 2000 تا نمونه میان بیرون، استراتیفیکیشن هم انجام نشده، اگر هم بشه سطحش پایین هست، چون شما با این تعداد آدم نمیتونید کار درست حسابی انجام بدید و به ویژه ریسک رو ارزیابی میکنن. یعنی میگن نه ما خطر بدی ندیدیم پس بیا توی بازار، نه روی منفعت. میگن چون خطری نداره کسی رو نکشت بیا توی بازار. یعنی مردم نباید فکر کنن که چون ایالات متحده امریکاست، چون CDC امریکاست، اینها از 7 خان رستم میگذرن. اینا از یک خان هم نمیگذرن، اینا از یک نیم خان واقعا میگذرن. فرمالیته و کاغذبازی است واقعا. بنابراین اینجا اجازه بدید خلاصه کنم دیگه، وقت بینندگان شما رو هم نگیرم، که صحبت امروز صحبت همیشگی است. یعنی شما نبردی رو دارید بین آدم‌هایی که حسابی از لحاظ مالی پشتیبانی میشن در سنای امریکا، در دستگاه‌های تصمیم گیری امریکا، در قوه مجری امریکا، حتی قوه مقننه امریکا حتی، و این آدم‌ها رو پوست کردن می‌دونید که شما پول گرفتن. نمونهش خانم الیزابت وارن. یعنی زمانی که آقای کندی گفت بالای $800,000 خودت پول گرفتی داری به من حمله می‌کنی از شرکت‌های داروسازی، انکار نکرد، نگفت که نه نگرفتن. حتی آقای برنی ساندرز اونم پول گرفته، اونم با مصیبت‌ها فریاد زد که خیلی خوب آدم‌ها پول گرفته باشن این دلیل بر این نیست که دروغ میگن. یعنی یک جورایی خواد خودش رو تبرئه کنه، در حالی که خیلی ساده است. شما اصلا حق ندارید پولی بگیرید از شرکت‌های داروسازی، حق ندارید. تضاد منافع. یعنی مسئله سیاه و سفید هست، نه اینکه بگید خب من پول گرفتم اما اعتبار خودم رو حفظ کردم، احترام به خودم رو حفظ کردم، احترام به جامعه رو حفظ کردم. اصلا امکان نداره و به خاطر همین بهش میگن تضاد منافع. شما با خودتون در کشمکش خواهید بود به خاطری که روز قبلش، ماه قبلش، سال قبلش پول گرفتید از این آدم‌ها و شما این آدم‌ها رو که اونجا نگاه می‌کردید اکثر اونها بالای 20 سال 25 سال هست که در سنا هستن. چرا تا به حال کاری انجام ندادید؟ یا اگر خود شما هم امروز فکر می‌کنید اشتباهاتی رخ داد در زمان کووید 19، چرا پاسخگویی و شفافیت نیست؟ اصلا آقای آنتونی فوچی کجا رفت؟ این پول‌هایی که به لابراتوار ووهان در چین سرازیر شده بود از سوی ایالات متحده آمریکا، سرنوشت اون چی شد؟ در حالی که ما مرتب حمله کردیم به چینی‌ها که هیچ گناهی نداشتن، در یک لابراتوار در چین انجام می‌گرفت، اما پشتیبان و طراح امریکایی‌ها بودن. لابراتوار متعلق به دستگاه نظامی چین هست، اما هم فرانسوی‌ها و هم امریکایی‌ها سالها بود که با این لابراتوار در ارتباط بودن. بسیاری از میکروبیولوژیست‌های این لابراتوار از مارسی، از فرانسه و از ایالات متحده آمریکا فارغ التحصیل شدن. این مسائل رو که میذارن زیر میز، یعنی زیر فرش به اصطلاح امریکایی‌ها قایمش میکنن، اینها رو مطرح نکردن. اما من مانند دفعات پیش که خدمت شما بودم برای رابرت کندی آرزوی پیروزی رو دارم. امیدوار هستم که در آینده هنگام حضور بیشتر با دانشمندان درست حسابی حاضر بشه تا بتونه واقعا از این برنامه‌های مستقیم زنده استفاده کنه و عدد و رقم به مردم امریکا عرضه کنه. و این کار رو هم آقای پاتاچرا و هم آقای مارتین مکاری توانایی این کار رو دارن. بله، من فقط میخوام چند تا نکته رو اینجا خدمت بینندگان عزیزم بگم و اون این هستش که ببینید در ظاهر داستان این هستش که آمریکا یک سیستم دموکراسی هست، سیستم دولت آمریکا، و با رأی از توی صندوق‌های رأی این آدم‌ها انتخاب میشن و توی صندلی‌های قدرت قرار میگیرن، ولی در عمل میبینیم که دارن منافع یک سری کمپانی و شرکت رو به پیش میبرن که عملاً به مردم آمریکا صدمه میزنن. یعنی این کسانی که در این صندلی‌های قدرت قرار میگیرن قرار از حقوق مردم آمریکا دفاع بکنن در برابر دشمنان مردم، حالا به هر انگیزه‌ای، ولی خب عملاً همچین اتفاقی نمیفته، برعکس میشه داستان. و این رو ما باید حواسمون باشه، حالا که به هر حال کشور ما هم الان دچار
تغییراتی داره میشه و امیدواریم که هر چه زودتر این تغییرات رخ بده و یک سیستم جدیدی سر کار بیاد. و بعضی این برابر صحبت میشه مدل مثلا آمریکا هم پیشنهاد میشه. به هر حال این ایراده در یک سیستم، به هر حال این سیستم کشورداری آمریکا، حکومتداری آمریکا یک ایراد بزرگ است. همون چیزی هستش که بهش میگن دیپ استیت یا دولت پنهان، دولت سایه. خب یکی از بازوهاش هم این کمپانی‌های داروسازی هستن که مثال جالبی زد خود رابرت کندی که گفتش که 1.3 تریلیون دلار در سال هزینه این بیماران، یعنی هر یک کسی که دچار بیماری مزمن میشه نفع داره برای این کمپانی‌های داروسازی و به اصطلاح این صنعت داروسازی و صنعت دارویی که اون پشت هستن. و اکثرا وقتی دنبالشون میریم میبینید که صاحبانش باز دو مرتبه میشن به صاحبان بانک ها، یعنی صاحبان مشترک دارن در بسیار از موارد با مثلا کمپانی‌های نفتی، با کمپانی اسلحه سازی. همون آدما صاحب کمپانی سهامدار اصلی مثلا کمپانی‌های داروسازی هم هستن و یک سری دانشمند رو هم استخدام میکنن، به خدمت میگیرن با پول. دانشگاه و محقق هم استخدام میکنن که بگن که بله اینم مثلا مدرک علمیشه، به این دلیل باید این دارو استفاده بشه یا نباید مثلا فلان روش درمانی دیگه استفاده بشه. و به این ترتیب به مردم دارن صدا میزنن و سیاستمداران هم مهر تایید میزنن رویش. یعنی این یک اشکالی هست در سیستم حکومتداری آمریکا و این نوع سیستم حکومتداری که اتفاقا ظاهر قضیه هم صندوق رأی هست و مردم میرن رأی میدن، احزاب هم هست، احزاب آزاد هست، رسانه هم تا حدودی آزاد هستن، ولی خب عملا میبینیم که نتیجه درستی نیست. راه حلتون چیه به نظرشون؟ باید چی کار کنیم که این اتفاق نیفته؟ در تایید فرمایشات شما اجازه بدید نام دو تا از این شرکت ها رو هم بیاریم که بدونن که این فقط ادعا نیست. بلک راک و وانگارد هر دو از بزرگترین سهامداران فایزر هستند و همینطور از سهامداران بزرگ فاکس هستند، فاکس نیوز، و سهامداران بزرگ CNN هستند و سهامداران بزرگ CBS هستند و 60 مینیتس هستند. یعنی تضاد منافع و در تایید فرمایشات شما همه چیز رو واقعا کنترل میکنن و عددهایی رو که این شرکت ها در طول یک سال میچرخونن بالای 40-50 تریلیون دلار هست. یعنی شما فکر نکنید که اینا از هیچ پادشاه و رئیس جمهوری حساب میبرن. اصلا هیچ رئیس جمهوری داخل آدم حساب نمیکنن. قدرتی که اینها دارن، قدرت اینها رو نباید دست کم گیره. و من حتی تازه متوجه شدم که زمانی که آنری بوغلا رئیس شرکت فایزر اون ادعاهای چاهان رو میکرد، به خاطر فشاری بود که بلک راک روی اون گذاشته بود به عنوان سهامدار. یعنی به عنوان سهامدار تهدید کرده بودن که در برد اون شرکت خارج خواهند شد اگر فلان تصمیم و اینجور تصمیم‌ها گرفته نشه. یعنی خود اون مدیر هم که کاری داره انجام میده، خود اون هم حتی تحت تاثیر این سهامداران بزرگ هست. اینجاست که واقعا مسئله بسیار پیچیده هست و چه کاری میشه کرد. درست مانند میهن خود ما، فرهنگ سازی یک چالش بزرگ است برای همه دنیا. امروز یک مسئله دیگه هم خیلی جالب بود. اگر شما توجه کنید به سخنرانی دیشب مدیر بهداشت در فلوریدا، آمد گفتش که دیگه واکسن زدن لازم نیست برای بچه‌ها. هر کی دلش خواست بزنه، هر کی هم دلش خواست نزنه. واقعا یک تصمیم بسیار غلط هست و جالب هست. گفت مگر من کی هستم به عنوان مدیر بهداشت فلوریدا که به شما بگم واکسن بزنید یا نه؟ شما بنده خدا هستی. اینا توی خدا و مودا و این حرفا. یعنی شما ببینید تئوکراسی وارد امریکا شده. شما فکر نکنید تئوکراسی حتما باید خاخام و آخوند باشه. نه، این خودش تئوکراسی است. یعنی آدمی که یک تصمیم بسیار مهم علمی رو داره میگیره و بعد اشاره کرد، گرچه خودش هم سیاه‌پوست هست، گفت مجبور کردن آدم‌ها به بچه‌ها به واکسن زدن مانند بردهداری است. چه ربطی به بردهداری داره؟ یه ربط توی بردهداری و پای خدا و پیغمبر رو آورد وسطو. اما در هر صورت یک تصمیم بسیار بد هست از سوی فلوریدا، از سوی یک فرماندار ریپابلیکن، یعنی از همون حزب آقای ترامپ، از همین گروه آقای رابرت کندی میشه یک جورایی، که بیاد به شما بگه که بچه‌هایی که میخوان برن مدرسه واکسن زدن اجباری نیست، در حالی که برخی از این واکسن ها بایستی که اجباری بشه و بایستی که زده بشه، چون تنها تصمیم اون شخص نیست. واکسن در صورتی موفقیت آمیز خواهد بود که به صورت گروهی انجام بگیره. مثل یک دارو نیست بگید من دلم نمیخواد بخورم.
شما زمانی که واکسن مؤثری رو میزنید، نه تنها به خودتون کمک کردید، به جامعه کمک کردید. و تنها این واکسن در صورتی مؤثر وارد میشه که از یک درصد خاصی بگذره تعداد افراد اون جامعه که این واکسن رو. بنابراین خیلی جالب هست، یه پای خدا رو آورد وسط. یعنی میخوام بگم که این مشکل الان مشکل جهانی هست. شما نگاه کنید به دولت آقای نتانیاهو، همین آدم هم تصمیمات بسیار غلطی گرفت با فایزر و الان میزان مایوکاردایتیس، صدمه به قلب در میان پسران و مردان جوان در اسرائیل به خاطر واکسن کووید 19 از هر کشور دیگری نسبت به جمعیت بالاتر هست. عوارض زیادی داشته. اما نگاه کنید به تصمیماتی که خاخام‌ها دارن میگیرن در همین دولت. علنا، یعنی مشورت کردن با خاخام برای یک تصمیم علمی. یا در میهن خود ماست که الان چند سده هست که ما گرفتار اون هستیم. ما تازه در دام خرافات نیفتادیم. ما قرن هاست که در دام خرافات هستیم. من بارها گفتم قرن هاست که زمامداران ما در بیابان‌های عربستان به دنبال باران رحمت بودن. به عربستان میرفتن و از ته دل حاجی میشدن. یک مشکل بزرگ هست که فرهنگسازی تنها راهش هست و فرهنگسازی کار میکنه خوشبختانه، چون مغز ما به آموزش پاسخ میده. زمانی که ما به دنیا میایم، این سیناپس هایی که در مغز ما شکل میگیرند تحت تاثیر محرک های بیرونی هستند و این محرک های بیرونی شمارش از تصور ذهن شما خارج هست. افشین گرامی، یعنی فکر کنید 10 تا و 100 تاست، میلیارد هاست. از نور بگیرید، تغذیه بگیرید، حتی بلندی سقف خانه شما، اون شهری که زندگی میکنید، سر و صدایی که در اون شهر هست، صدای پرندگان، تلفن هایی که میشه، اینقدر عوامل زیادی این محرک ها وارد میشن که از تصور ذهن ما واقعا خارج هست و در پاسخ به این محرک ها این سیناپس ها شکل میگیرن، فرم میگیرن. و سیناپس یعنی چی؟ یعنی یک مدار الکتریکی. و هر چقدر که شما بیشتر در معرض فرهنگ قرار بگیرید، این مدارهای الکتریکی قوی تر میشن. و اگر در معرض ضد فرهنگ قرار بگیرید، این مدارهای ضد فرهنگ قوی تر میشن و دیگه به سادگی بیرون بیا نیستن. بنابراین شما مدیر بهداشت ایالت فلوریدا هستید، یکی از بزرگترین ایالت‌های ایالات متحده امریکا، پزشک هستید، فارغ التحصیل از یک دانشگاه بزرگ هستید، پای خدا رو میکشید بس. مثلا یعنی ببینید کوتاه فکری رو اینجاست که دارم به شما میگم، فکر نکنید که چون یک نفر فارغ التحصیل دانشگاه است یا ماهر هست یا مهارت خاصی رو داره، به همون دلیل یک متفکر هم هست، یک پژوهشگر هم هست. نه. بنابراین یکیش فرهنگ سازی است، یکیش شفافیت هست. افشین گرامی، در پاسخ به پرسش شما راه حل چی است؟ پاسخگویی. ببینید در میهن ما پاسخگویی وجود نداره. شما نگاه کنید به اپوزیسیون ما، پاسخگویی وجود نداره، بهشون برمیخوره. در ایالات متحده امریکا پاسخگویی وجود نداره. امروز بیشتر فحاشی بود در کنگره امریکا، واقعا فحاشی بود. یعنی واژه‌هایی که استفاده می‌کردن خطاب به هم دیگه، که تو دروغگو هستی، اون گفت تو حرفا رو پس و پیش می‌کنی، اون گفت تو شرافت نداری در حرفات. واژه‌ای که استفاده کردن نابود دیگه، dishonesty، charlatan، liar. این واقعا واژه‌های زشت زبان انگلیسی رو استفاده می‌کردن خطاب به هم دیگه و میلیون‌ها نفر آدم شاهد اون هستن. اینجاست که ما واقعا راه اشتباه رو داریم میریم. باید در کمال متانت صورت بگیره، با حضور دانشمندان صورت بگیره و مردم احمق نیستن. مردم ممکنه که آمار سرشون نشه، اگر ببینن که مکاری یا باتاچریا از ته دلشون دارن صحبت میکنن، گوش میکنن. مردم امریکا مردم بسیار شریفی هستن، بسیار شریف و از خود گذشته هستن و فداکار و دست و دلباز در خدمت کردن به دیگران. مردم امریکا رو دارم میگم، مانند مردم ایران، مانند مردم اسرائیل، مانند مردم فلسطین، مردم همه دنیا واقعا مردم خوب هستن. اما متاسفانه ما همیشه درگیر یه تعداد آدم بد میشیم. الان این آدم‌های بد در یک بخش بسیار مهمی قدرت رو در دست گرفتن، شرکت‌های داروسازی و مواد غذایی. بنابراین فرهنگسازی، پاسخگویی و شفافیت. بله، سپاسگزارم دکتر جان. فقط یه سوال آخر، ببخشید وقتتون زیاد میگیرم، راجع به اینکه واکسن رو به هر حال بعد، این خیلی مسخره است که میگن که واکسن رو مثلا تو مدرسه هر کی خواست بزنه، هر کی نخواست بزنه. ولی وقتی مثلا میرسیم به کووید، این مسئله مطرح میشه دو مرتبه، میگن آقا هر کس خواست، هر کس که میخواد میتونه واکسن بزنه، هر کس هم نمیخواد نمیتونه نزنه واکسن رو. اینجا اینو چطور میشه توجیه کرد؟ کدوم اینم غلطه یا درسته این کار؟
ببینید واکسن کووید 19 از روز اول روی حقه بازی سوار شده بود. ویروس کووید ویروس آرنه است نه دی ان ای و موتاسیونش 5 سال پیش که ما حساب کردیم که خدمت بینندگان شما فکر می‌کنم گزارش رو دادم 2.5 بود در طول ماه، اما این به در طول صورت ماه. نمایی اکسپوننشیال تصاعدی بالا میره. بنابراین شما یک واکسنی درست کردید که 2 هفته بعد کارگر نیست و چون این واکسن یک بخش بسیار کوچک از ویروس رو هدف میگرفت، اسپایک، اگر اون بخش کوچک دچار موتاسیون بشه که میشد دیگه موثر نخواهد بود. حالا زمان لوی پاستور چرا اینقدر واکسن موثر بود؟ چون تمام خود ویروس رو وارد بدن میکردن، ویروس رو میکشتن، دیگه اون سوخت و سازش رو نداشت و وارد بدن میشد، بدن آشنا میشد با این ویروس، تمام اون هیکل ویروس رو اگه بخواید یا بخش مهمی از اون رو. اما این ام‌آر‌ان‌ای بخش بسیار کوچکی رو مورد نظر داشت و اون بخش کوچک مرتب دچار موتاسیون میشد، بنابراین اثرگذار نبود دیگه. به خاطر این روز اول گفتن یک بار بزنید فوق‌العاده است، بعد گفتن نه 2 بار، بعد گفتن نه راستی 3 بار، 4 بار. در اسرائیل در یک سال رفت بالای 7 بار. کجای دنیا شما دیدید یک واکسن رو بالای 7 بار بزنن و مردم هم انجام بدن بدون که سر و صدایی کنن؟ و حتی جامعه دانشمندان ما هم همینطور از ترسشون گفتم درون یک پروتکل روش کردن، جرئت ندارن اعتراضی کنن. و تا اونجای پیشرفت افشین گرامی که تعریف واکسیناسیون رو عوض کردن تا کووید رو بتونن توجیه کنن. تعریفی که امروز در ایالات متحده آمریکا شما از واکسن دارید در متون علمی صورت گرفته هیچ واقعیت علمی نداره، یک تصمیم سیاسی بود و این تصمیم 1-2 سال پیش گرفته شد که بتونن یک جورایی کووید 19 رو سربلند بیارن بیرون، این واکسنش رو. بنابراین تعریف رو عوض کردن. و مشکلات بسیار دیگه، اون NNH number needed to harm، اون عدد بسیار پایین هست، یعنی شما از هر تعداد آدمی رو که واکسن میزنید چند نفر رو گرفتار میکنید. بیماری های انعقاد خون، صدمه به قلب، بیماری های آتو ایمیون، سکته های مغزی، یعنی چیزهایی است که با سند و مدرک نشون داده شده، امروز دیگه نمیتونن مخفی کنن. تمام این عددها و رقم ها واقعا امروز بیرون آمده، این رسوایی ها واقعا آشکار شده، برملا شده. حالا شما برید به یک نوزادی که تازه به دنیا آمده یک چیزی رو وارد بدنش بکنید که هیچ اعتباری نداره. گرچه در ایالات متحده آمریکا وزارت بهداشت و آقای کندی اعلام کرد که اونهایی که بالای سن 65 سال هستن با نسخه پزشک دوست داشته باشن میتونن این واکسن رو بزنن، در اختیار اونها قرار خواهد گرفت. اما بیشتر اشاره داشت به این که ضرر اون برای بچهای سالم بیشتر هست تا منفعتش، چون این ویروس در هر صورت در بدن همه هست، همه یک حالتهای ایمنی به اون دارن. و یادتون باشه کووید 19 به این خانواده چندین میلیون سال هست افشین گرامی روی کره زمین ما زندگی میکنند. این ویروس آرنه جایی نخواهد رفت، با ما خواهد بود، بخشی از زندگی ماست و ما باید یاد بگیریم که ویروس های آرنه رو مدیریت کنیم. ویروس های آرنه به خوبی ویروس های دی ان ای به واکسن پاسخ نمیدن. واکسن هایی که علیه ویروس های دی ان ای هست بسیار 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 موثرتر هست. آیا امروز من یک پرسش از شما دارم، ما واکسنی داریم برای اچ آی وی؟ نه. چرا؟ چون اچ آی وی از یک بدن که وارد بدن فرد دیگری میشد حتی بدن به بدن موتاسیون انجام میداد، یک ویروس تغییر شکل گرفته بود، از اون یکی بدن به بدن دیگه تغییر شکل میداد، یعنی موتاسیون بسیار بالایی داشت. و آرنه در مورد کووید 19 سیستم مدیریت نداره که زمانی که این ویروس تغییر شکل میده بیاد و اون شکل رو به صورت اولیه اصلاح کنه. هر بار که دی ان ای یا آرنه خودش رو تقسیم میکنه، کپی میکنه تا 2 تا بشه یا 4 تا و 8 تا و 16 تا، اشتباه هم رخ میده. اما خود دی ان ای یک سیستم مدیریت داره، آنزیمی داره. این آنزیم میاد و اون اشتباهات رو تصحیح میکنه. کووید 19 این آرنه این ویروس این سیستم مدیریت رو نداره، این سیستم مدیریت بالا رو نداره. بنابراین زمانی که تغییری که رخ میده وارد طبیعت میشه. اون تغییر یعنی چی؟ یعنی یک ویروس تازه شکل گرفته، یک ویروس دیگه است، در حالی که واکسن شما همون واکسن عهد عتیق هست، واکسن شما اون واکسن عهد بوق هست، چون در دنیای ویروس ها 1 سال یعنی عهد عتیق. در دنیای ویروس ها در طول 1 روز یا باکتری ها هم اینطور هست، میلیاردها میلیارد میشن، نه اینکه مثل انسان شما 20 سال 30 سال بخواید صبر کنید. اینه که در صورت نظر خود من در طول چند سال گذشته در مورد
فایزر و مدرنا هیچ تفاوتی نکرده. واقعا یک رسوایی است که در آینده در کتاب‌های تاریخ از اون یاد خواهند کرد و یک فصل سیاس، به راستی یک فصل سیاس در تاریخ بکتریولوژی و ویرولوژی، ویروس شناسی. سپاسگزارم دکتر جان، سپاسگزارم از وقتتون و تا ایداری بعد. بدرود. ممنون هستم. به امید دیدار. به امید دیدار.